15 دقیقه‌ای بدون فراهمزن داخل تاب این کلوچه کنجدیای فوق‌العاده خوش عطر و بو و خوشمزه رو میتونی به راحتی آماده کنی. سلام به خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. این کلوچه کنجدیای نرم و خوشمزه رو همونطور که گفتم داخل تابه و یا اگر دوست داشتید داخل فر میتونید به راحتی آماده کنید. بریم که با هم درستش کنیم. برای آماده کردن این کلوچه یک عدد تخم مرغ رو به همراه یک قاشق چایخوری پودر هل و نصف قاشق چایخوری وانیل اضافه می‌کنیم به مواد و 60 گرم شیر داریم که اون رو هم می‌ریزیم داخل ظرف به همراه 70 گرم روغن مایع. دوستان تمامی این مواد رو من به گرم و به پیمانه داخل کپشن برای شما می نویسم، میتونید استفاده کنید. 80 گرم شکر و یک قاشق شربت خوری عسل یا شربت بار بهش اضافه میکنیم و 3 قاشق غذاخوری هم گلاب میریزیم و هم میزنیم. فقط در حد مخلوط شدن مواد رو با هم ترکیب کنید. بعد از اون آرد و بیکینگ پودر رو به موادمون اضافه میکنیم. 200 گرم آرد رو به همراه یک قاشق چایخوری بیکینگ پودر من از قبل یک بار الک کردم و بعد از اینکه مواد مایعمون با هم دیگه مخلوط شدن کم کم به ظرفمون اضافه میکنیم و هم میزنیم. دقت کنید که زمانی که شما آرد رو اضافه میکنید توی این مرحله دیگه آرد خیلی زیاد نباید هم بخوره. اگر آرد رو بیش از حد هم بزنید باعث خشک شدن و سفت شدن شیرینیتون میشه. پس حتما به این نکته دقت کنید. من آرد رو فقط کم کم اضافه میکنم و هر دفعه که آرد رو میریزم حدود 10 تا 15 ثانیه هم میزنم و بعد مابقی آرد رو اضافه میکنم تا زمانی که به یک همچین غلظتی برسه. داخل قیف مواد رو میریزم و بعد مواد رو داخل تابه یا داخل فر اگر خواستید پایپ میکنید. من کف تابه رو یه مقدار چرب کردم، کاغذ روغنی پهن میکنم و مواد رو با فاصله داخل تابه پایپ میکنم. حتما قبل از اینکه تابه رو روی گاز بذارید شعله پخش کن رو بذارید روی گاز با حرارت ملایم تا خوب داغ بشه. بعد از اینکه مواد رو پایپ کردید دور درب تابه رو یه دمکنی ببندید یا اگر خواستید که روی شیرینیاتون هم رنگ بگیره میتونید با فویل این کار رو انجام بدید. درب تابه رو میبندید، تابه رو میذارید روی حرارت به مدت 15 دقیقه. فقط دقت کنید که هر زمان زیر شیرینیاتون یه مقدار تغییر رنگ داد از روی حرارت بردارید. اگر زیاد بمونه سفت و خشک میشه. قبل از اینکه شیرینی‌ها رو بذارید برای پخت روی اونها رو هم حتما کنجد بپاشید. اگر داخل تابه خواستید این کلوچه ها رو درست کنید بهتره که یه مقدار از زعفرون دم کرده داخل موادش استفاده کنید که رنگ زیباتری بگیره. اگر خواستید داخل فر آماده کنید حتما فرتون رو با دمای 180 درجه خوب گرم کنید. سینی فر رو چرب کنید، کاغذ روغنی پهن کنید و این شیرینی ها رو داخل سینی پایپ کنید و بذارید داخل فر به مدت 15 دقیقه. زیر شیرینی ها که طلایی شد نشون دهنده پخت کامل هست و از داخل فر خارج کنید. زیاد داخل فر نمونه که سفت و خشک میشه. بعد از اینکه خنک شدن از کاغذ روغنی جدا کنید و آماده سرو هست. پیشنهاد میکنم که این شیرینی فوق‌العاده خوشمزه و راحت رو هم امتحان کنید. مطمئنم که عاشقش میشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.